بله خیلی خوشحالیم که با ادامه من و تهاب مهمان خونه هاتون هستیم. یک سلام ویژه هم بکنیم به دوستان عزیزی که دارن از طریق یوتیوب ما رو نگاه میکنن. امیرعلی قبل از برنامه به ما گفتش که امروز برنامه برای عموم آزاد هستش، فقط برای ممبرها نیست. پس از هر کجا که داریم ما رو میبینیم بهتون سلام میکنیم. و البته حمید فرخ نژاد نازنین از لس آنجلس به لندن، جت لگ فکر کنم صبح رسیدین دیگه اصلا. آره تقریبا یه 4-5 ساعت رسیدیم. خیلی خوش آمدین و نوروز هم بهتون شاد باشه. خیلی ممنون از جت لگی؟ سعی میکنم تظاهر به جت لگ نبودن بکنم. والا من داشتم اینستاگرامتون نگاه میکردم، یه 7 ساعت پیش ویدیو گذاشتین تو آسمونا بود. بله درست میفهمید. یعنی 13 به در رو تو آسمون بودین شما؟ آره ما چهارشنبه که حرکت کردیم، آره دیگه 13 به در بود. یعنی سبزه رو تو هواپیما گره زدیم. بردیم انداختیم بعد اومدیم فرودگاه دیگه. از اون بالا پرت کردن در اقیانوس. من یه سلام و عرض ادب و احترام دارم خدمت همه بینندگان عزیز شبکه من و تو. کسرا گفت محدودیت نداریم دیگه، محدودیت سنی منظورتون میگم. 18 سال به اضافه 18 سال راحت باشین. محدودیت کسایی که ممبر هستن در یوتیوب. امیدوارم که سال پر از بهترینا در انتظارتون باشه و پر از سلامتی و اتفاقات خوب باشه برای همه مردم ایران و بچه‌های خوب شبکه من و تو. همینطوره. بله همین جان فرخ نژاد، از چهارشنبه سوری تا همین الان و همین الان واقعا که در کنارتون هستیم، حجم زیادی از حس امید و حس همبستگی، اون ارق ملی و ملیگرایی بین مردم زیاد دیدیم توی تقریبا 3 هفته گذشته. حس شما به این نوروز متفاوت چی بود؟ خب ببین یه واقعیت وجود داره دیگه. من فکر میکنم یه آپگرید توی مردم ما رخ داده، یک اتفاقی که دیگه ببینید دیگه سلیقه نیست. بعد از ابتلا به اتفاقات خیلی زیاد و دیدن بالا و پایین این سیستم، دیگه به یک قطعیت رسیدن مردم، به یه باور، و من اسم اونو میذارم یه بلوغ که تو این اتفاق افتاده و دیگه بحث سلیقه و حالا چی دلم میخواد اینا نیست. به یک نتیجه رسیدن که دیگه این سیستم با این حاکمیت به درد اداره اون مملکت نمیخوره. خب مردم همه تلاششون رو به کار گرفتن که هر آنچه لازمه یک اعتراض مدنی هست رو انجام بدن. همه مردم. چرا انقدر حس ملیگرایی پررنگ‌تر شد؟ آره همین. ببینید میخوام بگم که تو وهله اول این که چه میدونم رفتن رأی دادن، رفتن تمام تلاششون رو کردن، یا نه این سیستمی نیست که در واقع با این چیزا در واقع کنار بیاد و گوش کنه. یعنی گوش شنوا وجود نداشت. به این قطعیت رسیدن مردم و فهمیدن که در سایه در واقع این همبستگی و این یک دستیه که میتونن در واقع فریاد خودشون رو با صدای بلندتری به گوش هم دنیا برسونن، هم در واقع کسایی که کشور ایران رو فعلا غصب کردن و اشغالش کردن. اینه که من هرچند که بیشتر جلوتر میریم خوشبختانه این تو آحاد مردم بیشتر دیده میشه. یعنی رجوع به نقاط مشترکی که خودشون داشتن، حالا نه اون چیزی که جمهوری اسلامی براشون ترسیم کرده. چه میدونم حالا مثلا اونا شاید دین رو چیز کردن، یعنی بهانه قرار دادن برای هم داشتن یه طیف آدم، ولی مردم ایران برگشتن به اصل خودشون و میدونن که اونا در اول ایرانی هن، غیر از این که صاحب چه مسلک و دین و اعتقادی هستن، و دارن پایه های ایرانیت خودشون رو تقویت میکنن. چیزی که جمهوری اسلامی تو 45 سال خیلی سخت تلاش کرد که اینو جایگزین کنه با اتفاقاتی دیگه، ولی مردم ایرانی هن. از اینا بدتر رو دیدن. این مردم مغول ها رو دیدن، حمله اعراب رو دیدن و باز ایرانی موندن. باز فکر نمی کنم مغول انقدر از ایرانی نفرت داشت که اینا از ایرانی نفرت داشت. میگم از این بدترش رو دیدن، ولی سرفراز تاریخ بودن و اومدن بیرون و ایرانیتشون رو حفظ کردن. چون ما فردوسی داریم که آخونده اونو ندارن. اونا خیلی خیلی مهمه و مردم به این باور رسیدن که در سایه اتحاد و برگشتن به اصول در واقع ملی خودشونه که میتونن این برهه تاریخی رو هم پاس کنن و برن به مرحله بعد و اینا رو هم مثل بقیه قوم‌های متجاوز به گورستان تاریخ بسپرن. دقیقا. قبل از اینکه بریم سراغ ویدیوهای 13 به در، می‌خواستم یه چیزی بپرسم. شما وقتی که این ویدیوهای نوروز اومد که توی آرامگاه فردوسی، توی پاسارگاد مردم یهو اینجوری کنار هم شعار میدن، اون لحظه که ویدیو رو دیدین چه حسی بهتون دست؟ خیلی باعث افتخاره واقعا این نگاهی که
میدونم من همیشه میگم 45 سال اینا هر آنچه از دستشون برمیومد انجام دادن که ملیت و در واقع باورهای مردم رو عوض کنن، ولی 45 روز لازمه که برگردن به 45 سال پیش. یعنی همه اتفاقات چون مردم تو ذاتشون هست. ببین اصلا اینی که من میگم اصلا هیچ تضادی با دینداری مردم نداره، ولی میتونه هر کس دین خودش رو تو ایران آزاد داشته باشه، اعتقادات خودش رو داشته باشه شخصی. ولی آنچه که در واقع امروز راه حل هست و مردم نشون دادن و خیلی باعث افتخاره اینه که برگشتن و به ایرانیتشون دارن افتخار میکنن و این رو یک اسلحه قرار دادن جلوی تهاجم فرهنگی جمهوری اسلامی. درسته. دیدم که خودتونم که سرود ایران رو توی صفحتون گذاشته بودین، ویدیوهایی که توی این 2 روز به دست ما رسید، دیروز و امروز. خب دوستان به دعوت شاهزاده آهنگ سرود ایران رو همه جا گذاشتن، پخش کردن. آقای فرخ نژاد خیلی ویدیو گرفتیم و دیروز من خب یه مقداریشو نشون دادم، بچه‌ها توی گزارشگر خیلی ویدیوها رو نشون دادن، ولی من دیروز بهشون قول دادم که اگه بازم بفرستن ویدیوهاشون رو من نشون میدم. با اجازهتون ما یه تیکه کوتاهی درست کردیم، با هم دیگه میبینیم، سریع برمیگردیم. مرسی. برو. سلام سالومه 13 به در 2584. سلام سالومه 13 مبارک. سلام سالومه 13 مبارک. سلام سالومه اومدیم 13 به در 1404 تا آزادی ایران اینجا همه چی در همه. سلام سالومه 13 مبارک و فرخنده. ما الان پارک شاهزاده تبریز هستیم. سلام سالومه 13 به در 1404. سلام خانم سالومه، سلام هموطن از کانادا، 13 به درتون مبارک. 13 فروردین 404 جاوید رضا شاه. امروز 13 فروردین 2584 شاهنشاهی جاده سرچشمه رفسنجان. این فیلم برای سالومه عزیز بفرستین. درود سالومه جون. چهارشنبه 13 به در 13/1/2584 شاهنشاهی. سلام به سالومه عزیز، اینجا بروجرد روز 13 به در. مردم دارن بیرون شهر برمیگردن. سلام سالومه 13 به در فروردین 1404 اینجا قم روستای دستجرد. درود سالومه جون. امروز 13 فروردین 1404 اینجا بندر گناوه، مردم در حال رقص و شادی و پایکوبی. سلام سالومه، اینجا 13 به در کرج. اومدیم اینجا به دستور شاهزاده سرود ایران رو گذاشتیم. مشروب تنهایی حال نمیده ولی با خانواده. سلام سالومه جون. 13 به در 1404 همدان روستای قینرجه. سلام سالومه 13 به در 1404 اینجا بهداشت. این جامعیت مال خودمونه. سالی تایت دوست داریم. فروردین 1404 روستای شارع از توابع سبزوار. سالومه دوست داریم. سال 1404 این فیلم رو میفرستم برای سالومه سبزوار. سالومه دوست داریم. به سلامتی بازگشت شاهزاده عزیزمون می‌نوشیم. سلامتی. بهترین جا استاپ شد. بله بهترین جا. دقیقاً بهترین جا. آدم افتخار میکنه به خدا. خیلی خوبه، خیلی خوبه. الان سالومه داشت میگفت چقدر زیباست که از دور افتاده ترین روستاهای ایران این همدلی رو آدم میبینه تا شهرهای بزرگ. باعث افتخار. امیدوارم بشه که هممون برگردیم ایران. من تک تک این جاهایی که برای من ویدیو فرستادم میرم. بری پیششون از همونجا بگی سلام سالومه هستم، منم و اینجا. اینجا دیگه هیچی در هم نیست. دقیقا. همه چی درست شده. بیرون در همه. آره دیگه بیرون در همه. واقعا هم دیگه فکر کنم اینجوری بشه. خب از شما شروع میکنیم که برای اکران
فیلم میجر شما لندن هستین. برامون از این فیلم بگید، ببینید اصلا کجا فیلم برداری شده، اصلا درباره چیه؟ عرضم بزرگتون که این فیلم حدود، حالا من 2 سال از ایران بیرونم، حدود تقریبا 3 سال پیش تموم شد فیلم. بعد احسان عبدیپور عزیز با یه تیم از بازیگران محلی و یه تیم حرفه‌ای از سینمای ایران به تهیه کنندگی من این فیلم توی بوشهر ساخته شد و روایتگر یک قسمتی از دردها و رنجهای در واقع مردم جنوب کشور هست. حالا میدونی که جنوب کشور خیلی ثروتمنده، جنوب ایران، حالا از در واقع فرآورده‌های نفتی گرفته تا بنادر و پتروشیمی و این چیزا همش اونجا هستن. ولی علیرغم داشتن همچین سرمایه و بضاعت عظیمی، متاسفانه مردم اونجا خیلی در فقر هستن. من چند وقت پیش دیدم یه عده تو جمهوری اسلامی اعلام آمادگی کردن که ما حاضریم بیایم جایی که توی لس آنجلس سوخته رو بازسازی بکنیم. به خدا به جوک شبیه. من نمیدونم من پشت این چیه. خب برید خرمشهر و آبادانی که هنوز بعد از 40 سال هنوز یک شهر جنگ زده است، برید آب اونجا رو، دیوارای اونجا رو ترمیم کنید. من نمیدونم واقعا اینا با خودشون چی فکر کردن این آدمای جمهوری اسلامی. حالا علیرغم همه این دارایی ها و سرمایه ها، خب مردم اونجا توی فقر و در واقع مصائب خیلی زیادی دارن، چه اولیه زندگی رو ندارن. فیلم میجر در واقع روایتگر داستان یک عده است تو بوشهر که حالا شاید برای خیلی جالب باشه، اینا بهشون میگن بارخوس یا بارخواب و شغلشون اینه که در واقع منتظر میشن که یه بار قاچاق بیاد و جای صاحب بار میرن گردن میگیرن، میرن زندان یا شلاق میخورن و بابتش پول میگن. این شغل ایناست و چه شغل دردناکی. متاسفانه مثل خیلی مشاغل جدیدی که اومده تو ایران، میگفت یه نفر هست میدوه دنبال ماشینا پول میگیره که پلاکشون توی دوربین چیز نیفته، دوربین یا مثلا خیلی خیلی تأسف آور یه همچین کشوری که 5% ارزان به حضورتون که منابع جهان اونجاست. شما دم بیمارستان ها تو تهران اگه برید یا شهرستان ها، یا تابلویی هست که آدما برای فروش اعضایشون اونجا اعضای بدنشون چیز گذاشتن، اعلامیه میچسبونن که حالا مثلا می‌نویسن نمیدونم کلیه جوان. خیلی غم انگیزه، خیلی غم انگیزه. جدیداً هم شدم به همت مسئولین دلسوز که رسیدیم به قله ها، مردم میرن تو کشورهای عربی، مثلا عراق، چون اونجا دلاری ازشون میخرن. متاسفم میگم یعنی میرن اونجا اعضای بدن میرن اونجا میفروشن و اینا. به همچی روزی مردم ما رو انداختن و میگن آره ما تو قله ایم، داریم میرسیم به قله و اینا. این فیلم هم روایتگر این داستان از مردم جنوب هست که یک داستان حالا ملودرام خانوادگیه که ساخته شد توی ایران. بعد اجازه پخش نگرفت. یه حضور داشت توی جشنواره فجر بین الملل که بهترین فیلم آسیایی رو گرفت، بهترین بازیگر مرد رو گرفت و جایزه اگه فکر نکنم ویژه کارگردانی رو گرفت و خب خیلی هم منتقدین و مردم، اونایی که تونستن تو همون چند تا نوبت نمایش ببیننش، استقبال خوبی ازش شد. ولی به خاطر اینکه فیلم مال من بود، اجازه پخش نداشت. آره فیلمای دیگه که من کار کرده بودم مال من نبودن، تهیه کنندش کسای دیگه بودن، ولی اینو چیز کردن، در واقع اجازه پخش بهش ندادن متاسفانه. ولی اینجا به همت دوستانی که ما داریم و خانم دکتر امیری یونسی که واقعا تلاش میکنه برای ارائه و پخش فیلم، یعنی واقعا پشتیبان همه هنرمندانیه که در واقع مهاجرت کردن و اومدن بیرون، با همه خیلی خواهرانه و دوستانه کمک میکنن. ایشون پشت فیلم ما هم ایستادن و دوستان دیگه هم که توی شهرهای مختلف جهان هستن محبت میکنن و حالا شرایطی رو فراهم میکنن که الان که متاسفانه تو ایران شدنی نیست دیدنش، توی شهرهای مختلف دنیا نمایش داده بشه. اینجا هم آقای جمعه عزیز لطف کردن و توی 2 شهر لندن و منچستر قراره به ترتیب در روزهای 5 و 6 اپریل
نمایش داده شد. الان که از حالا هواش گفتین، من یه جا دیگه هم ازتون دیده بودم که داستانی که چرا بهش مجوز ندادنم خیلی شنیدنیه. بخشایش رو ببینیم، آنونسش رو ببینیم تا بیننده ها با حال هواش آشنا بشن، برگردیم به اون داستان دلیل نگرفتن مجوزش هم میرسیم. آقا مرد ابن مرد 700 میلیونم گرفتن، شوهرش به اسمش دستچک گرفته، همین تو به هر کی رسیده داده. مدنه به چم داخله، یکی هم یالا پیدا بشه 4 قرون دیگه سرتون با مرون میبرم میفهمی؟ وقتی داخلی زندگی ما آرومه، وقتی میای بیرون طوفان هواده. وقتی داخلی زندگی آرومه و وقتی میای طوفانه. بگم این شعر کو بدیم داریوش بخونه. ما دارین حق بارخوش رو میخوریم. تو چی بذار روش؟ ما بذارم روش. من چه میدونم، هر کی صاحب باز، هر کی. برو سگ گمرک سربریز کن، تاجرها هر چی که بخوای میدی. 200 میلیون قیمتشه. علی سیگار که بو میکنه مدار هواپیما که معلوم کنه اب داره یا نه. این سگ کو قبلا لفتانزا دیده. بروقات 5000 نمیاد. میگم به خدا. یه جوری میگم به خدا، انگار که خواجه عبدالله انصاری گفته به خدا. ساعت 9:30 به چند میره 10 اونجا. نمیام ها. نه یا نتیجهش ببین. 2 تا کلا سیت گرفتم خیم. ما برای این بچه هیچ کاری نکردم، میفهم، هیچ کار نکردم. یا الان بهترین وقته که یه کاری براش بکنم. همینجان تو فرش قرمز لس آنجلس من نگاه می‌کردم، تو اینستاگرامتون هم گذاشته بودین، خیلی از چهره‌های مطرحی که این فیلم رو دیده بودن بسیار تحسینش کرده بودن، هم بازی خود شما رو مسلماً، هم لمسی که به جامعه ایران میکنه، همونطوری که بهش اشاره کردین. دوست دارم از خودتون بشنوم که چی شد که مجوز نگرفت همچین فیلمی، حیف که واقعا تو ایران پخش نشد. خب در واقع ببینید، من در مقام بازیگر فیلمایی رو بازی کردم که خب بیشتر برام بحث در واقع تجاریش مطرح بوده. یه سری فیلم ها رو اینجوری، بعد از اونا یه چیزایی که میموند در واقع جمع میکردیم. اون فیلمی رو که سینمای مورد علاقه خودم بود رو باش تهیه کردم که همین فیلم میجر بود. این فیلم همونجوری که خدمتتون گفتم توی جشنواره خب به نمایش در اومد. خیلی منتقدین استقبال کردن، مردم در واقع تماشاگران عادی سینما هم خب خیلی خوششون اومد و چون یه فیلم داستانگو به سلیقه ایرانی میاد و در واقع فیلم دغدغه‌مندیه. من یادم میاد که این فیلم همه مراحلی رو که باید طی کنه طی کرد. اسم اولیه‌اش هم موسی بود، حتی چون که بعد گفتن که قراره یه سریال با این نام ساختش عوض کنید که بعد میجر رو ما پیشنهاد دادیم و اسمش شد میجر. یعنی هر آنچه لازمه سانسور و اینجاش اینجوری کنین و اونجاش اونجوری بکنین دیگه. چون میدونید پارش کردن قشنگ. آره میدونید که یه فیلم اونجا تو چند مرحله سانسور میشه. یه مرحله موقع در واقع نگارش، در موقع گرفتن مجوز ساخته، در واقع یه هیئت میان و یک بهش پروانه ساخت میدن که اونجا شفاهی یه سری چیزا رو میخونن، میگن آقا اینجا رو اینجوری، اینجا رو اونجوری، این حرفو بردار، اونجا رو اینجوری کن. بعد یه مرحله هم تو مرحله در واقع اخذ پروانه نمایشه که فیلم ساخته شده رو میارن میذارن و کمدی جمهوری اسلامی اونجاست که مثلا این دو تا هیئت مختلفن و ممکنه یه فیلمی که مجوز ساخت گرفته باشه اون دولت میره، بعد خب چون فیلم 1-2 سال طول میکشه دیگه، بعد دولت بعدی که میاد تو یه عده دیگه هم با یه ذهنیتی دیگه، این چی آقا جمع کن برو فلان. این از کمدیای رایج جمهوری اسلامی در زمینه سانسوره. یعنی میگم آقا خب اینو یه بار مجوز دادید خودتون، نه آقا اینو باید بردارین. خلاصه ته همه این داستانا و این مصیبت‌ها این فیلم توی 2 مرحله در واقع چیز شد که بعد مقارن شد با انقلاب مهسا و اعتراضات مردمی و حالا ما رو خواستن اونجا و اینم که چیز دیگه در واقع وسیله که میتونن تهدید کنن. یه جایی هست اونجا به اسم معاونت نظارت و ارزشیابی که همین در واقع بازوی امنیتی جمهوری اسلامی در زمینه سینماست. سانسورها، تذکرات،
چه میدونم ممنوع الکاری ها اونجا به هنرمندای چرا؟ چون تو خاکسپاری محسو شرکت کرده بودین خواستنتون؟ یه سری آره به خاطر اون بود، یه سوالاشون این بود و یه چیزی هم میگفتن که آقا بیا یه ویدیو ضبط کن. اینا هر جایی که منو بردن اینو گفتن که یه ویدیو ضبط کن و براءت بجویی از این جریانات و فلان. که حالا من گفتم خواستم اینا مگه کیان؟ میگفتن اینا تجزیه طلب. گفتم تجزیه طلب کجا بود؟ طرف داره حقش رو فریاد میزنه، داره مثلا بحث تجزیه طلبی نیست. که خب من زیر بار نرفتم. اینا هم به این فیلم در واقع که فیلمی که همه مراحل قانونی دم دست‌ترین بود براشون، اونجا رو طی کرده بود، متاسفانه خب این دیگه چیزاش اینه دیگه. میان مثلا ممنوع المعاملت میکنن، ممنوع الخروجت میکنن، چیزی که تمام دارایی یه آدمه مثلا فیلمشه 2 سال برای زحمت کشیدی. من نه، یه تعداد زیادی هنرمند برای زحمت کشیده بودن و حاصل کار اونا بود و اونو در واقع به عنوان گروگان و شرط این که باید تو یه ویدیو ضبط کنی یا اعلام براءت کنی از این فلان اجازه نمایش بهش ندادن متاسفانه. و تلاش همکاران متاسفانه دیده نشد، با اینکه فیلم خیلی ارزشمندیه. ولی خب یه سری دیگه فیلم داشتن به خاطر که تهیه کنندهشون من نبودم یا سریال بودن، اونا رو پخش کردن. این موند. چند ماه پیش چند تا از دوستان گفتن ما داریم رایزنی میکنیم با ارشاد که چیز کنیم این فیلمو، حالا تو اسم تو بردار از تهیه کنندگیش، ما براش چیز بگیریم و اینا. بعد گفتم که باشه، من مشکلی با اسمم ندارم. میگه که گفتن که ما رفتیم پیش این آقایی که در واقع حراست نمیدونم چی کار ارشاده، گفتیم که آقا اینجوری اینا. میگه سریع اونم گوشیشو در آورد گفت من به همچی آدمی چه جوری میتونم چیز کنم. یکی از استوریای من نشون داد که به آقا اینجوری گفتم فلان اینا. بعد گفتم خب چیکار کنیم دیگه؟ گفت که اگه میشه یه مدتی استوری نذار. این دوستان خیرخواه ما. بله. گفتم من می‌خواستم استوری نذارم، برای چی اومدم؟ برای چی اومدم این ور؟ متأسفم که می‌خواستم استوری نذارم، برای چی اومدم بیرون؟ میموندم اونجا مثل دوستان عزیزمون کاسبیمون رو می‌کردیم دیگه. اومدم بیرون که استوری بذارم، اومدم بیرون که اعتراض بکنم. اگه قرار بود نذاریم خب میموندیم اونجا دیگه، لازم نبود حالا شما بیاید شفاعت کنید که آقا استوری نذار که این فیلمه. گفتم اینم رو همش فدای یه تازیانه‌ای که یه دونه اون جوونای اونجا خورده. فیلم هست، راه خودشو پیدا میکنه و چه میدونم از همین طریق میاد توی شهرهای مختلف نمایش داده میشه. متاسفم که مردممون تو ایران نمیتونن اینو ببینن. متاسفم که همکارامون که این همه زحمت کشیدن نمیتونن حاصل کار خوبشون رو ببینن. چقدر حیف که در کنارتون نیستن. متاسفم ولی میگم دیگه اون دوست آقای مدیر حراست وزارت فخیمه گفته بود که بهش بگید چیز کنه یه مدتی تا ما بتونیم اینجا رایزنی کنیم. برو بابا. حالا به غیر از شنبه که در لندن و یک شنبه هم در منچستر اکرام میشه، دیگه چه برنامه داریم برای شهرهای مختلف؟ والا دوستان عزیزمون توی من حالا خانم دکتر امیر یونسی داره لطف میکنن و رایزنیاشون رو میکنن و تور امریکا رو داریم. بعدش توی شهرهای مختلف هست. حالا آفرای گرفتیم از دوستانی که من از همینجا هم خواهش میکنم کسانی که امکان پخش فیلمو دارن توی شهرهای مختلف دنیا تماس بگیرن و که ما بتونیم فیلمو تو جاهای مختلف نمایش بدیم و بتونیم نجاتش بدیم دیگه. بله. سرنوشتی که آریزونا 17 می، من تاریخ دارم ازتون. آریزونا 17 می که بله. شما نمایش عمومی دارید، ولی دوستانی که توی لندن و منچستر میخوان ببینن و دنبال بلیط هستن چجوری میتونن بلیطتون بگیرن؟ والا یه سایت ولک حالا نمیدونم رفت به نه درسته، منم احتمالاً صاحبش جنوبی باشه، نمیدونم. اونجا توی لندن میشناسن دوستان. الان روی صفحه تلویزیون هست دوستان. بله ولک .event. من الان دیدم شما با این کلاه و این رنگی که پوشیدین چقدر قابتون قشنگ بود. بله من الان قاب تکیشون رو دیدم. بله. بسیار مرسی از لطف. اما من و تو تلویزیون به این زیبایی مجری به این خوشتیپی هم نباید عزیزی. ما یکم سوالا از الان به بعد چالشی تر میشه. یکم می‌خوایم برگردیم به گذشته، به قبل از اینکه شما از ایران خارج بشین. ما برای چالش کردن آمدیم. به سالومه چالشی‌ها رو داره آماده کرده. ما برای اینکه یه پستی هم گذاشتیم توی اینستاگرام و توی کامیونیتی من و تو و اونجا سوال‌ها رو پرسیدن، ازتون میپرسیم. ولی میخوام بدونم که شما خب در زمانی که توی ایران فعالیت داشتین نقش‌های اجتماعی و جدی زیادی رو ایفا کردین. چقدر در انتخاب این نقش‌ها حساسیت به خرج میدادین؟ حالا ببین گفتم خدمتتون یه بازیگر باید 2 تا وجاهت داشته باشه. یعنی سینما کلا به نظرم 2 تا وجاهت داره، یا بهت دنیا میده یا بهت آخرت میده. و یه بازیگر مجبوره، این مثل یه مارکت، یعنی تو هم باید صاحب وجاهت هنری باشی هم گیشه داشته باشی. خب
سینمای هنری ما تو ایران سینمای مطرحیه تو سراسر جهان، ولی سینمای تجاریمون نه. حالا حسب این که در واقع ابزاری که برای سینمای تجاری لازمه زورش تو ایران نیست، چون جلوه‌های ویژه است، اکشن، جذابیت‌های جنسی اینا نیست. خب طبیعتاً بیشتر روی میارن به طنز و طنزاش هم طنزاییه که در واقع با حساسیت‌هایی که اونجا هست. اون دفعه هم گفتم در و محکم ببندی اتحادیه درسازان و مسلمان میرن بر علیت قیام میکنن. یعنی خیلی هیته طنز هم تنگه، زود به آدما بر میخوره، یا مثلا با شرعیات در تضاده، یا مثلا بحث امنیتی داره. اینا اینه که در واقع سینمای تجاریمون به واقع سینمای آبرومندی نیست و خب سینمای هنری و صاحب دغدغه‌مون هم، سینمای تفکریمون هم تحت تسلط نهادهای امنیتیه. یعنی تو یه مجرا داری که تا اونو طی نکنی نمیتونی فیلمتو بسازی. این میشه که در واقع فیلمساز تن میده به در واقع یا اون عده‌ای که تصمیم میگیرن فیلم‌های زیرزمینی میسازن که یا ممنوع الخروج میشن یا این دوتا راهو پیدا کردن آدما. بحث سینمای حالا تا اون جایی که میشه خب آدما سعی میکنن، اون دفعه هم گفتم، از این میزان فضایی که برای تنفس هست بیشترین اکسیژن رو بگیرن تو فیلماشون. حالا سعی کنند یه جورایی دغدغه‌مند باشند، یه جورایی حرف، ولی خب عملاً میگم چون سینما به شدت تحت تسلط سیستم‌های نظارتی امنیتی هست و اکثرا هم چیز دارن، همشون هم کارشناسای جنسی و سیاسی هستن، یعنی سریع چیزن، متخصصین این امرن. سینمای زیاد شکوفایی نیست جز اون دسته فیلمایی که در واقع زیرزمینی کار میکنن و دور میزنن اون ممیزی ها رو. پیش اومده تا حالا نقشی رو انتخاب کردین، بازی هم کردین، ولی بعدش پشیمون شده باشین؟ خب ببین اسم ببرید. نه بازی اسم نبرید. اسم نبرید. میگم خدمتتون. نه بگید لطفا. ما گفتم خواهش نه قرار اسم نبرید. نه بگید لطفا. ببین خب طبیعتا فیلمای طنزی که آدم کار میکنه وجاهتی ندارن، ولی خب تو لازم داری یه دفعه مثلا چه میدونم، من با اصغر فرهادی کار کردم، چون با عروس آتش رو تو کارنامه‌ام دارن، ولی دیگه چه خوشم بیاد چه بدم بیاد همه میگن حاج عباس گشت ارشاد. یعنی تو نگاه میکنی میبینی که عجیب، من شما رو به اسم فرهان یادمه فقط. آره خب شما حتما نگاه سلیقه سینمایی، ولی خیلی‌ها مثلا میبینی گشت ارشاد به خاطر اسمش هم خیلی سر و صدا. آره ببین، ولی واقعیت قضیه شما نگاه میکنید مثلا این فیلم خب شاید وجاهت هنری آنچنانی نداشته باشه، ولی به شدت عامه مردم فیلمای طنز منو یادشون میاد، فروش داره. آره و تو نگاه میکنی یه فیلم خوب ما چه میدونم مثلا فیلم طعم گیلاس آقای کیارستمی چند نفر دیدن تو ایران؟ دیدن آقای من یادم اون. نه ببین قشر دانشجویی من میگم اونا تعیین کننده سینما نیستن. آن که مثلا چیزه اون وقتی مثلا جماعت میلیونی که میرن فلان فیلمو نمیتونم بگم که شاید سلیقه چیزه که سلیقه بازم اونم برمیگرده به سلیقه در واقع سانسور تو اون مملکت که ترجیح میده لودگی رواج پیدا کنه تا حرف جدی، حرفی که در واقع به جهت سیاسی داشته باشه، یا ترجیح میده اونا چیز باشه. یعنی فیلمای بی خطری که مردم هم برن حال کنن و خب اینا واقعا من چون با یه نیتی دیگه اومدم تو سینما، ولی اون همونجوری که اول حرفام گفتم باید اینا رو مثلا کار کنی که یه پولی بمونه بری سینمای خودت، فیلم خودت رو بسازی، بری مثلا میجر رو تهیه بکنی. این وجود داره دیگه. و بازیگرایی هم که صرفا کار هنری میکنن متاسفانه از گردون خارج میشن. این روال باید تو این مارکت رو هم در نظر داشته باشه که متاسفانه حالا شاید با آرمان ها و اون چیزی که نظر خودت دور باشه. چه تأثیری داشته این سانسوری که روی سینمای ایرانه روی انتخاب بازیاتون؟ اصلا تأثیر داشته شده مثلا یه چیزی رو ببینین انقدر سانسور شده بگی من دیگه نیستم؟ ببینید خب یه سری فیلم ها هستن که شما از ابتدا میفهمی که یعنی الان سانسور رو آورده تو بدنه خود سینما. این نویسنده اون موقع که مینویسه خب میگه این که سوژه که شدنی نیست، نمیره سراغش. خب به طبع در واقع کار اونجا نمیکشه، اصلا نمیکشه اونجا که من بخوام، اصلا نمیره سراغش. تهیه کننده اصلا فیلمی رو که مثلا در آستانه خطر هست ریسکشو بر نمیداره. خب میاد تمام زندگی 90% تهیه کننده تو ایران هست و نیست چون یه فیلمه.
خب نمیان اون ریسک بکنن. در واقع با اینقدر در واقع سانسور رو کشوندن تو بدنه سینما که طرف اصلا نمیاد اونجا که به تو پیشنهاد بشود، است به اون مرحله نمیرسد. قبل از این چندین لایه خود سینماگرها میگن خب آقا این نمیشود، ولی یه مقدارش به لحاظ فنی، مقدارش هم به لحاظ موضوعیه که سمتش نمیرن. اگر به گذشته برمیگشتین انتخاب متفاوتی داشتین، چه تو مسیر زندگیتون چه تو انتخاب فیلماتون؟ نه راستش همینه، چون به نظرم میدونستم جوابتون اینه. نه واقعیتش اینه که در واقع اون تا اونجایی که میشد سعی کردم این دوتا وجه رو، ولی خب سینمای هنری ما با ارزش سینمای تجاریمون متاسفانه نیست. یعنی من ندیدم، کمتر فیلم تجاری دیدم که توش در واقع اصول حرفه‌ای رعایت شده باشه. بیشتر بسنده میکنم به در واقع شخصیت پردازی‌های تکراری، چیزی که تماشاگر خوشش بیاد دیگه. بوده هیچ ایرادی هم نداره، همیشه تو سینمای همه جای دنیا هم هست اینا، ولی نه اونجایی که باید کار میکردم، جایزه‌مو گرفتم، تو جشنواره حضور داشتم، اونجایی هم که باید پول در میآوردم و رفتم و میدونستم هم کسی فریبم نداد. راستش اگرم انتخابی کردم خودم انتخاب کردم. انتخاب خودتون. به غیر از بازیگری میدونم که فیلمنامه نویسی و کارگردانی رو هم تجربه داشتین و فعالیت کردین. اگه اشتباه نکنم مثلا کارگردانی خوندین سال 68. بله من کارگردان. میخوام بدونم که هنر اصلی خودتون رو چی میبینین؟ بازیگری، فیلمنامه نویسی یا کارگردانی؟ ولی من خیلی دوست داشتم کارگردان باشم، ولی کارگردانی با ذاتم زیاد جور در نمیاد. من آدم تنبلیم، بازیگری هم شغل تنبلاست. یعنی همه کارا رو میکنن، تو میای میشینی جلو دوربین. سخته اونه. سخته اونه. نه بابا سخته. سخت نیست کارگردانی؟ نه بازیگری. آها. کارگردانی سخته، بله همه حرفا. بازیگری نه راستش نه. خب برای اینکه شما کارتون رو بلدین، حرفه‌ای هستین. ولی واقعا به نسبت شغلای دیگه سینما، به نسبت مزایایی که داره، شغل راحتیه. هم دستمزد بالا میگیرن بازیگرا، هم اونا دیده میشن، همه ازشون امضا میگیرن، همه آپشنای چیز شامل حال اوناست. ولی نه راستش نه، اینگونه نیست. بسیار عالی. حمید فرخ نژاد از چهره‌های برجسته سینمای ایران بوده و همچنان هم هست و شما توی ایران در زمانی که حضور داشتین زندگی حرفه‌ای و زندگی شخصی خوبی داشتین و خودتون رو همیشه راجبش صحبت کردین. میخوام بدونم با وجود شرایطی که توی ایران داشتین چی شد که تصمیم مهاجرت گرفتین و الان 2 سالی هستش که در کنار سینمای ایران نیستیم و ما شما رو در تصویر در سینما نمیبینیم. از اینجا به بعد سوالای چالشی سالومه هم شروع میشه. ببین خب واقعا اینی که میگین درسته. من اونجا یه آدمی بودم که صاحب در واقع موقعیتی بودم تو سینما ایران، به شهادت خب آدمایی که اونجا کار میکنن. هم دستمزد بالایی داشتم، هم خب خیلی کار میکردم. اینو یه بار توضیح دادم. بعد از کرونا این شبکه‌های خانگی این خیلی تو همه دنیا خیلی فعالیتشون بیشتر شد. اینا شبکه‌های نمایش خانگی، پلتفرما. بعد به تبع اون چون یه معادله وجود داشت، مثلا یه فیلم سینمایی 4 تا 3 تا بازیگر داره و 1.5 کار، ولی یه سریال 20 تا بازیگر داره 1.5 سال کار. چون به همین خاطر کمبود بازیگر پیش اومده بود، هنوزم هست این داستان. و ما خب خیلی بازار کارمون زیاد بود و خیلی خوب شده بود این اواخر. ولی واقعا به تأثیر از این اتفاقاتی که افتاد و جریان جنبش مهسا، منم مثل هر ایرانی دیگه تصمیم گرفتم که کنار مردم وایسم. من مثل هر ایرانی دغدغه‌مند دیگه تصمیم گرفتم کنار مردم وایسم و با خودم یه 2 تا 4 تا کردم و دیدم که نه نمیتونم وایسم و به کارم ادامه بدم و مثل خیلی دوستان دیگه پولمو در بیارم. تصمیم گرفتم بیام بیرون و صدای مردم باشم. هیچ کار خاصی هم نتونستم بکنم، ولی همین که در واقع مردم احساس کنن یه هنرمندشون در کنارشونه و داره صدای اونا رو با یک تنین بلندتری فریاد میزنه، به نظرم کافیه برای خودم، برای اینکه در واقع بدونم آقا توی زمان، توی مقطعی از تاریخ این مملکت که یک اتفاق این چنینی بود، من ساکت نموندم. میگم متاسفانه آنچه که فکر میکردم
رو نتونستیم همش رو انجام بدیم. تاش هم باز ما موندیم و این موبایلمون که در واقع همه رسانه ماه. ولی خوشحالم از اینکه اعلام کردم که آقا کنار مردمم و عملاً نشون دادم. لحظه بود که از این تصمیم پشیمون بشی؟ نه راستش، نه، علیرغم همه سختی‌هایی که مهاجرت داره، نه خیلی افتخار بزرگی برای هنرمند اینکه چون تو این مقاطعی که آدم‌ها خودشون نشون میدن، تو مقاطع دیگه که تو موقع شادی همه شادن و کارشون رو میکنن و خیلی خیلی سختی‌ها هم کشیدیم. چه میدونم مثلا خیلی میگم آدمی که خیلی فعال و اکتیو بود اونجا به همه لحاظ، توی سن بالای میری توی کشور دیگه و خیلی از اون موقعیت‌ها رو از دست میدی، ولی با افتخار خیلی خوشحالم از اینکه این کارو کردم و پاشم ایستادم و به کاری که کردم افتخار میکنم و از این به بعدم با توان بیشتر این کارو انجام خواهم داد. میخوام حالا درست به نمایش خانگی صحبت کردیم، بعدا یه سوال درباره این پلتفرم هم ازتون میکنیم، ولی میخوام بگم که شمایی که از این گذشتید، از این معروفیتی که مسلما در ایران داشتید، بیرون میرفتید، همه چی احتمالاً در اختیارتون بود. ببین ما اینجا که هستیم خب ندیدیم، مثلا دوستان ویدیو میفرستن لطف دارن، ولی ما در ایران نبودیم. اون شور و شوقی که برای شما عزیزان همیشه بوده رو که ما هیچ وقت لمس نکردیم. ولی اول انقلاب خیلی از هنرمندامون به خاطر شرایط حاکم، به خاطر این شورش 57 مجبور به ترک این خاک شدن مثل شما. چقدر الان باهاشون همزاد پنداری میکنی؟ ببین یه چیزی میخوام بهتون بگم، شاید یه تفاوتی بین من و اونها باشه، از این منظر که شاید خیلی از هنرمندایی که رفتن اخراج شدن دیگه اجازه کار نداشتن. من خودم رو اخراج کردم. من اجازه کار داشتم، میتونستم کار بکنم، میتونستم یه غلط کردم ساده به اینا بنویسم و مثلا چیز یا ویدیو یا یه بیانیه بدم یا چی بگم آقا من نه با هیچ کدوم از اینا و کارمو یا خودمون رو بده. این تفاوت من شاید مثلا و خیلی از دوستان مثل خانمایی که الان تو ایران دوستان عزیز همکاری که انتخاب کردن، اونا اجازه کار داشتن. شاید خیلی از هنرمندانی که اول انقلاب ترک کردن اخراج شدن، حتی اگه غلط کردن میگفتن اجازه کار بهشون نمیدادن. اجازه کار بهشون نمیدادن. من نه در اوج این که داشتم کار میکردم و موفق بودم، این در مورد خودم دارم میگم، من انتخاب کردم که بیام بیرون و شاید این تفاوتش چیز باشه. ولی برای هر هنرمندی خب من واقعا از یه جایی به بعد خب سرنوشتمون یکی میشه، چه اخراجت کرده باشن چه خودت انتخاب کرده باشی، خیلی اتفاق سختیه. من تمام این عزیزان مثلا تو قشر بیشتر حالا کسایی موزیسینای ما بودن، خواننده های ما بودن که در واقع تو اوج معروفیت تو سنین چیز یه دفعه مثلا خیلی سخته، خیلی دوران سختیه که تو یه دفعه یه جایگاهی رو از دست میدهی و حالا یه عده دیگه میان که منکرتون میشن و اصلا میگم واسه ما هم اتفاق افتاد. از یه جایی به بعد سرنوشتمون یکسانه، مثل اونا ما هم در واقع چیز کردیم. یه چیزی که آزارم میده که خیلی غم انگیزه، این عدم چرا؟ نمیدونم دوستان همکار ما چجوری وقتی میبینن حالا به ما میگن رفتین از ایران بیرون، حالا چند تا از بازیگرای خانم ما اونجا ممنوع الکارن، این الان شده باعث خوشحالی عده دیگه از همسنفاشون که میتونن برن جای اونا رو بگن. این چقدر دردناکه. خب حالا ما اومدیم بیرون و اصلا، ولی الان چند تا از خانومای ما اونجا، چند تا از همکارای ما متاسفانه الان دوباره باز رفتن با تلویزیونی دارن کار میکنن که جوانای مملکت رو بردن تو اون تلویزیون نشوندن و ازشون اعتراف اجباری گرفتن. این دردناکه. من اصلا کار ندارم، نمیگم آره مثلا تجویز کنم آقا اون کاری رو که من کردم شما هم بکنین، خب اصلا اینو چیز ندارم، هر کس مسئولیت. ولی تلویزیون جمهوری اسلامی نماد پروپاگاندای اون حکومته. این همه پلتفرم است، برید با اونا هم بیگه نوعی تحت کنترل از سینما هست، چرا میرید با تلویزیون باز کار میکنین؟ این غم انگیزه برای من دوست عزیز همکار، این غم انگیزه، این بی احترامی به مردمه، این بی احترامی با نمیدونم. تو میخوای تبریک شب عید بگی، خب برو گوشی تو بردار تبریک بگو. برای چی بلند میشی میری تو برنامه تلویزیون؟
تلویزیون جمهوری اسلامی که باز تاکید میکنم جوانای این مملکت رو بردن و اعتراف اجباری ازشون گرفتن. خب این چیزها رو متاسفانه بعضی وقتا دل منو میسوزونه. خب دوستان عزیزی میان بیرون از کشور، صداشون در نمیاد، یه پست اعتراضی نمیذارن. خب آقا اون تو ایران بودیم فلان. خب منم همین کارو کردم. من اومدم میگن میخوام برگردن کار بکنن. نمیدونم آیا توجیهشون اینه که مثلا کار میخوام بکنن. حتما خودشون پیش خودشون و وجدانشون و تاریخشون چیدن، ولی خب تو حافظه مردم میمونه دیگه. حالا بگذاریم سوال من جواب دادین، چون من می‌خواستم ازتون بپرسم که خیلی‌ها میگن کسانی که توی صدا و سیمای جمهوری اسلامی کار میکنن لب و دهن اون حکومتن. شما جوابشو دارین؟ نه واقعا دیگه این نماد تبلیغات سیستم جمهوری اسلامیه و این که بلند میشی باز با این تلویزیون کار میکنی. من نمیدونم توی آدم توانایی هستی میتونی بنویسی، چرا تو پلتفرم‌ها برو اونجا کار کن. بذار این نماد بمونه به عنوان در واقع جایی که بردن جوانای مملکت رو ازشون اعتراف گرفتن، نمیدونم شکنجهشون کردن و پر بازجو خبرنگار است اونجا. اصلا یه شاخه به نظرم تصویری نیروهای سرکوب جمهوری اسلامی اونجا و نمیدونم میگین پلتفرم، یعنی منظور تو همین نمایش‌های خانگیه؟ آره خب مگه اینا وابسته نیستن به این باز آقا من نمیگم آقا، من واقعا نمیخوام بگم که آقا، حالا من خودم این کارو کردم، من نمیخوام بگم آقا نکنید. شاید مثلا تو مراتب این چیزتر باشه. میگم آقا بازم میخوای اگه بحث دغدغه مالی و کار داری، خب برو اونجا کار بکن. آره همه چیزی که اونجاست به یه نوعی کنترل میشود، ولی یه نماد داره به اسم تلویزیون جمهوری اسلامی که در واقع دیگه الان همه فهمیدن تو پلتفرم‌ها تبلیغات میکنن، ولی جوون مردم رو نبردن بشونن جلوی دوربین ازش اعتراف بگیرن. به دروغ. این یه چیز داره، یه قبحی داره. نباید به نظرم به همین راحتی بذاریم این اتفاق بیفته. تو هنرمند اون مملکتی، تو بازیگر اون مملکتی، تو بازیگر اون مردمی. حالا همین جان فرخ نژاد، به همین دوگانگی انتخاب هایی که هنرمندان در ایران میکنن اشاره کردین و سوال منم به همین موضوع ربط داره. با یه نگاه کوتاه به صفحه اینستاگرام شما میشه متوجه شد که شما دغدغه‌مندین. ناراحتی مردم، نگرانی، اتفاقاتی که تو ایران میفته برای شما هم دغدغه است. پوشش میدین، واکنش نشون میدین، با هر طوری که میتونین سعی میکنین که توجه جلب بکنین و شده سر مزار مهسا رفتین، جایزتون رو خاکسپاریشون رفتین، جایزتون رو پس دادین برای جایزه که از سمت در مسکو دریافت کرده بودین. فکر میکنین که یک هنرمند در حالی که میتونه در صف مردم باشه، در کنار مردم باشه، چرا نقطه مقابل رو انتخاب میکنه؟ چی میشه؟ ببین واقعیت قضیه اینه که 3 دسته آدم ما داریم تو، حالا هم هنرمندا هم سایر اقشار جامعه. اونایی که در واقع کنار مردمشون ایستادن، باهاشون همصدا شدن و باهاش رو دادن. یه عده‌ای که بی تفاوت بودند و ترجیح دادن مثلا ادامه بدن شغلشونو و حالا به دلایل خودشون، و یه عده هم که خب خیانت کردن بهشون، رفتن تو دل اینا و نشستن در واقع شدن بوقچی، جزء بوقچی‌های اینا و کاسبی کردن. این 3 دسته آدم هستن. من امیدوارم که میدونم نیست، اعتقادی در کار نیست. بعضیا به مسائلشون میاندیشن، بعضیا هم در واقع واسه خودشون اینو دارن که آقا به ما چه. به نظرتون میشه این افراد رو به سمت مردم برگردون یا اصلا ارزش ندارن؟ نه ببینید واقعیت قضیه اینه که من به نظرم اونی که بی تفاوت بوده ارزشمندتر از اونیه که در واقع رفته شده بوقچی اینا. اینا خودشون مراتب دارن. حالا یه آدمی هم که چیده میگه آقا من کاری به خیر و شر هیچ کس ندارم، اونم قابل توجیه تره تا اینکه در واقع کسی که رفته و مثلا الان، چون میدونید ما یه زمانی هممون اونجا کار میکردیم، شغلمون بود در واقع تو همون سینما با همه کمبودها و همه کاستی‌هاش و همه سانسوری که اعمال میشد تن میدادیم. در واقع فیلمنامه‌مون رو برای مجبور بودیم برای اینکه فیلم بسازیم بتونیم آقا وقتی میگفت آقا این موارد حذف اصلاح شود انجام بدیم، کارش نمیتونستیم بکنیم. خب ولی از یه جایی به بعد واقعا دیگه مردم مثلا بعد از انقلاب مهسا، جریان جنبش مهسا، دیگه به نظرم یه شکل دیگه شد همه چیز و آدما
خیلی خیلی به نظرم دیگه سخته که باز بیان و جایی برای توجیه داشته باشن که ما هنوز امیدواریم به اصلاح اینا، یا اینکه مثلا ما دیگه نباید هیچی بگیم، باید کار. این به نظرم من که نکردم، خودم نکردم، ولی اینکه مثلا منم یه کسی بودم مثل خیلی از این آدمایی که اگر سکوت میکردم و به قول معروف ماستمون رو میخوردیم میتونستیم الان باشیم و کار بکنیم و درآمد میلیاردی و نه ببین من یه گلایه دارم بعضی وقتا، مثلا توی چیزای عام برام میان زیر پست من میسن وطن فروش. من همین میخواستم بپرسم از وطن فروش و داخلیا بهتون میگن، حالا اونا که تکلیفشون مشخصه، یه عده‌ای هم باز به نظرم بیشتر آدمایی هستن که میخوان تفرقه بندازن. از وقتی که شما اومدین بیرون میگن که نه شما هنوز مثلا مهره حکومتین، نفوذی هستین. یعنی هم از این ور بهتون میگن نه هم از اون ور. آره از این دوگانگی‌ها متاسفانه زیاده. من میگم وطن فروش یعنی کسیه که در واقع شرایط مالی رو که بهش پیشنهاد شده ترجیح میده و معامله میکنه، میره در طلب یک درآمد بیشتر. خب در مورد ما اتفاق نیفتاده. ما تمام درآمد و چیز گذاشتیم اومدیم همه رو از دست دادیم. چه فروشیه این؟ چه فروش سود سوزآور این چه فروشیه که بگین آقا، یا اونی که الان پس اونی که اونجا نشسته و با جمهوری اسلامی کار میکنه و سکوت کرده در مقابل جمهوری اسلامی، اون وطن پرسته؟ آیا نه واقعا اینه دیگه. وقتی مایی که اومدیم بیرون، بعد کی گفته جمهوری اسلامی مترادف با وطنه که اگه باش مخالفت کنی تو بشی وطن فروش؟ این یه رژیم اشغال، جمهوری اسلامی یه رژیمه که اومده مملکت ما رو اشغال کرده بی تعارف. خب اگر تو یه زمانی بری و بر علیهش اقدام کنی، بر علیهش فعالیت بکنی، این عین وطن پرستیه. و اتفاقا اونی که نشسته اونجا پول میگیره، کار میکنه و صداش در نمیاد، اون وطن فروشه. یعنی حق سکوت میگیره، در مقابل سکوتش، در مقابل اینکه آقا به حکومت اعتراض نکنه، این همه زجر مردم، این همه جوانی که چشمشون رو از دست دادن، چه میدونم شلاق خوردن، زندان رفتن، هنوز تو حبسن، صنف همکار خودش ممنوع الکاره سکوت میکنه، میره با تلویزیون جمهوری اسلامی کار میکنه، اون وطن فروشه. به نظر من اون وطن فروشه، نه منی که همه رو گذاشتم اومدم بیرون و با افتخار دارم در واقع با این رژیم اشغالگر کشورم دارم مبارزه میکنم. مبارزه که در واقع نبگم حالا کار خاص موشک هوا نکردم، همین اومدم بیرون و در واقع سعی کردم صدای مردم رو با طنین بلندتری فریاد بزنم. این اسمش وطن فروشی نیست، چون ما از دست دادیم. اگه فروش به معنای به دست آوردن پول بیشتره که ما از دست دادیم. اونی که اونجا نشسته، اونی که اون سکوت کرده، به نظرم اون وطن فروشه و داره وطن فروشی میکنه. و چه حسی پیدا میکنین بعضی که اون دسته دومی که میان و میگن که این همه فعالیت‌های شما رو باز میبینن ولی باز بهتون میگن که شما نفوذی هستی؟ ببین دیگه من واقعا میگم از یه جایی به بعد یه چیزی که آدمایی میاد میگه که من فلانی هستم، چشممو از دست دادم، مرسی صدای مایی، به خدا خستگی همه اینا از تن آدم میره بیرون. ما هم کاری نکردیم، میگم مثلا خود من به شخص کاری نکردم، اومدم و درم در چارچوبه چیزی که استفاده هم نشد. یه بار دیگه هم گفتم میتونستم خیلی مفیدتر باشم، میتونستم اگر شرایط به گونه دیگر بود، اگر جاهایی از ما حمایت میکردند، میتونستم در راستای حرفم خیلی در واقع مؤثرتر باشم. ولی تا زمانی که خدا این موبایل رو از ما نگیره، این یه رسانه است دیگه، داریم با این چیزامون رو مینویسیم، این چیزی که از دستمون برمیاد، صدای مردم، چه میدونم یکی از بچه‌ها یک کلیپی تهیه کرده میذارمش رو صفحه‌ام، فلان در واقع صحبت‌های جناب شاهزاده است که من خیلی قبولش دارم به عنوان رهبری که میتونه ما رو از این برهه سخت تاریخی عبور بده رو منعکس، همین چیزایی که از دستمون برمیاد. اگر فیلمی ساخته میشد، اگر چیزی بود که خب خیلی بهتر بود، ولی متاسفانه آنچه در تخصص من هست تو بیرون از کشور متاسفانه به خیلی دلایل نه جامعه ایرانی بهش پرداخته، با اینکه خیلی اتفاق قدرتمندیه. یه رسانه خوبی هم که مثل شما بود و اینقدر آگاهی میداد و اینقدر چیز، خب به خاطر مشکلات مالی و عدم حمایت هیچ ارگانی در واقع فعالیتش اینقدر محدود شده، کارش نمیشه کرد. ولی ما سعیمون رو میکنیم، ما در قبال خودمون و تاریخمون در واقع مسئولیم.
به کسی چیز نداره که آقا هر کی هر چی دلش میخواد بگه، اون بگه نفوذی، اون بگه وطن فروش فلان. این اتفاقا باید ما رو آبدیده تر بکنه، باید ما رو قوی تر بکنه، چون تو هر چقدر موثرتر باشی بیشتر بهت حمله میشه. خب دوستانی که الان سکوت کردن کسی کاری به کارشون نداره. درسته. فکر کنم الان راجب من فکر کنم اون 2 تا سوالی که داشتی که تو اینستاگرام پرسیدم. یه سوال دیگه هم هست بپرسم یا میخوای شما؟ نه بگو من سوال آخرمه. چون من داشتم نگاه میکردم چون از دوستان خواسته بودین، خب به غیر از کسایی که خب عاشقتونن و همین یه سری سوالا رو جواب بدین راجع به فعالیت ها اینا که حالا بازم کسرا میپرسه بیشتر ازتون. یه ویدیویی رو منشن راجع بهش صحبت میکردن که خب من ندیده بودم، خودم رفتم نگاه کردم راجع به این که شما گفته بودین 80 میلیون نفر نمیدونم فدای پسرم یه همچین چیزی. من ویدیو نگاه کردم، ویدیو کات شده بود. خب بر مبنی که خب ما تو این کار هستیم میدونیم که ویدیوهای کات شده، برای من نمیدونم اصلا چه سوالی پرسیده شده و حرف شما اصلا راجع به چیه که این حرفو زدین. خیلی اینو کامنت گذاشته بودن که شما پس برای مردم ایران انگار ارزش قائل نیستین. گفتم من اینم بگم اینجا مطرح کنم که شما خودتون میگین اصلا داستان چی بوده که این یه جمله رو در آوردن پخش کردن. من مهم نیست دیگه برام، چون اینو بارها توضیح دادم. اینو توضیح دادین من اصلا ویدیو رو ندیده بودم. ولی خب بازم میگم اونی که نخواد بفهمه نمیفهمه. درست. ولی یک آرزویی دارم و این در واقع این که سرچ خدا زمانی که ما سرچ کردن یاد بگیریم ملت برنده‌ای هستیم. این چیزیه که خب یک مصاحبه ای رو برداشتن و چیزی که من گفتم حالا مجبورم چون پرسیدی مجبورم بگم. در مورد در واقع تعداد فالوور من بود توی اینستاگرام، گفتم اگر زمانی در واقع خب توهین زیاد میکردم، گفتم از این حتی اگر به تعداد 80 میلیون نفر جمعیت ایران در واقع من فالوورام هم از دست بدم که در واقع حالا کات کردن اون مبحث رو برداشتن و گفتم برام مهم نیست اینکه در واقع کسی بخواد به بچه من توهین بکنه یا بخواد اذیتش بکنه، اصلا مهم نیست. هر کی آدمی که میفهمه، آدمی که نمیفهمه نمیفهمه، اونی هم که نمیخواد بفهمه نخواهد فهمید. حالا این چیز میکنه در واقع یه جنگ دیگه، یه جنگه. من به دلم نمیگیرم، چون ببین ما به اونا فحش میدیم، اونا به ما فحش میدن. والا فقط ایرادش اینه که در واقع اونا خب امکانات بیشتری دارن، چه میدونم سپاه سایبری دارن، دستشون برای تخریب بازتره، ما نه، کمتر داریم شاید. بعد اونا فتوا دارن که آقا میخوای یکی رو خراب کنی میتونی بهش تهمت ناروا هم بزنی. خب این دیگه هیچ حرجی باقی نمیذاره که طرف هر آنچه دروغ میخواد به تو نسبت میده. اینم یکیشه. چه میدونم داستانای دیگه هم که در میارن، نمیدونم اینا از این داستانا زیاده. چه داستانای دیگه براتون در آوردن؟ الان میگن داستان تاکسی. چیه داستانش؟ نمیدونم خنک میشن اینجوری. اگه مثلا من یه مصاحبه دیگه یه آقایی که نمیدونم کیه هستن داشت میگفت که آره مثل که گویا ایشون با یه نفری که توی یه سلبریتی صحبتی داشته که اسمم نمیاره هیچ وقت از من، نمیدونم چجوری به این نتیجه رسیدن که اون شخص منم و دارن میگن که اینجوریه و بعدم میگم تاکسی. خب حالا تاکسی مگه چیه؟ چه ایرادی داره تاکسی؟ اولا ایرادی نداره، دوم من مثلا یه بار دیگه هم گفتم اگه فلانی تاکسی برونه مثلا تو دلار 110,000 تومانی شما تأثیری داره؟ بفهمی که دشمنتون کیه. نه اینا میخوان یه جوری عنوان کنن که مثلا آدمایی که رفتن بیرون از اینجا خب موفق نشدن. خب معلومه که موفق نشدیم. ما رفتیم اونجا برای اینکه مثلا توی فیلم بزرگتر بازی بکنم. مثلا به این نیت نرفتیم که حالا که نشده که در واقع میگید دلیل بر چیزه. خب رفتیم اونجا، همه این اتفاقا تاییدیه بر کاری که ما کردیم، همه اینا رو گذاشتیم اومدیم بیرون. این چرا خوشحال میشه از این که مثلا یه نفر موفق نشده اونجا؟ یه جمله هم دارن میگن که آقای قاسم سلیمانی گفته والله که هر کس تیری به این سمت نظام پرتاب کرد آواره شد. بعد انگار مثلا خود قاسم سلیمانی که به نفع نظام تیراندازی میکرد الان کجا هتل هیلتونه، خود اونم پوکید رفت به کارش دیگه. یه جوری میگن همیشه هم این فاکتو برای ما میارن. برادر من هیچی ازش نموند. آره یه جوری میگن که مثلا نقل قولم از اون میکنم خب تو به نفع نظام داشتی تیراندازی میکرد، خودت کجایی داشت؟ یه جوری میگن. نه واقعیت قضیه اینه که یه حرفای عجیب غریب نمیدونم. من رفته بودم کانادا، خب ما حسب ایران هم که میرفتیم
رفتیم برای یه نمایش فیلم، اتفاقا با جناب آقای پاشایی بودیم و سایر دوستان. رفتیم اونجا و یه نمایش تئاتر بود. بعد رفتیم یه رستوران، بعد حسب اینکه حالا هموطن خارج از کشور ذوقم که مثلا با ما یه عکسی بگیرن و اینا، به یک چیز عجیب غریب برای اون رستوران تبلیغ میکنه اونجا، اون تاکسی فلان اینا. عجب. پس داستان تبلیغ رستوران هم این بود، من الان فهمیدم. با تازه فهمیدم چی شد. ای وای من. هر کاری کنی اینا دیدم هم رستوران رو نوشته بودن هم تاکسی. ولی خب واقعیت قضیه اینه که مثلا نمیدونم چی نه رستوران اشکالی داره نه تاکسی. نه خب واقعیت قضیه اینه که هیچ کدوم اینا هیچ ایرادی نداره، ولی اینکه مثلا حالا این وسط چی گیر تو میاد به عنوان تو برو یه فکری برای اقتصاد در و داغونت بکن، برو یه فکری برای معیشت مردم بکن. حالا یه آدمی رفته مثلا 100,000 بار شکر خدا که نه من دارم کار میکنم اونجا، خیلی هم حالم خوبه، آبدوری از وطن خیلی سخته، خیلی از مشکلات رو برای آدم ایجاد میکنه، ولی نمیدونم چرا میخوان اینو القا بکنن که مثلا فلانی مثلا چی گیرتون میاد، چه اتفاق چه نفعی به تو میرسه به عنوان آدمی که اونجا هستی، کدوم برای مشکلات اون مملکت حل میشه با این اتفاق. درسته. حمید جان، لحظات آخر یکی دو سال بیشتر نداریم که ازتون بپرسیم و تو این 2 سالی که از ایران خارج شدیم و در لس آنجلس هستیم، فضای هنری لس آنجلس رو چطور میبینین و اینکه آیا کاری هست که انجام بدین در آینده یا نه؟ ببین من چیزی که فهمیدم سلیقه مردم اونجا خب یه مقداری کنسرت بروان، زیاد به سینما و تئاتر کاری ندارن. بس باید خواننده بشی. آره احتمالاً اونجا شغل اول خیلی خوانندگی، بعد مثلا دکترن، بعد فکر کنم الان بگی تاکسی، بعد تاکسی سوار میشه. نه زیاد چیز نمیکنن، زیاد مثل که اقبالی به سینما و تئاتر ندارن. بعد خب بیشتر یه گرایش به روحیه شاد دارن دیگه، هم آهنگا باید شاد باشه، اگرم میخوای باید تئاتر شاد کار بکنی. اینه که یه مقداری شاید سخت باشه فضای اونجا، ولی خب جماعتی که اونجا هستن این جماعت محدودی هستن. شما نگاه میکنید مثلا تو ایران، تو تهران با 12 میلیون نفر آدم شما سر کار دارید، بعد کل آدمایی که بیرون از کشور تو کل دنیا پخشن 5-6 میلیون نفرن، مثلا سهم هر شهری چیز، این به همون نسبت در واقع باعث میشه تو یه مقداری محدودتر شی تو کارت دیگه. و اما برسیم به نقطه آخر، اگر جمهوری اسلامی فردا سقوط بکنه و سینمای ایران هم آزاد بشه مثل هر چیز دیگه ای، آیا حاضر هستین که به ایران برگردیم و فعالیت بکنیم؟ کاری دیگه غیر از این ندارم، به لحظه شماری میکنم برای همچین روزی. و واقعا مخصوصا بازیگر هنرمند یه مملکت تمام هست و نیستش همون فرهنگه. من حتی اگه چشمای آبی و موی بلوندم داشته باشم که امریکایی نیستم، من ایرونیم و تمام آنچه دارم و بضاعتم هست و هنرم هست و تواناییم مال اون مردم هست و در واقع زبان اونهاست. اینه که من لحظه شماری میکنم مثل همه ما، مثل خود شما که برگردیم سر. چقدر نزدیک میبینین این روز؟ خیلی زیاد، خیلی زیاد، خیلی امیدوارم، خیلی زیاد. و سال سرنوشت سازیه، چون یک چیز وجود داره و اونم اینه که اینکه مشروعیت رو بین مردم از دست داده اون حکومت، دیگه مشروعیت نداره. حالا ممکنه با اسلحه و چاقو و سیخ و داغ و درفش و زندان و تهدید بتونه به حیات نباتیش ادامه بده، ولی مرده این حیات نباتیه. و مردم به یقین رسیدند. این دوتا عامل باعث میشه که خیلی امیدوارم که به زودی شاهد آزادی کشورمون باشیم. بسیار عالی. من می‌خواستم حرف آخر بپرسم ولی فکر کنم چیزی که گفتن از حرف آخر بهتر بود. مرسی از شما که همراهمون بودین. افتخاری بود واقعا دعوت ما پذیرفتین. مرسی واقعا ممنون. مرسی. و اما با خداحافظی می‌کنیم و دوستان عزیزی که ما رو تا الان نگاه کردن، اگر در لندن هستین یا حتی منچستر، از وبسایت wolek.event حتما بلیط تهیه بکنین و میجر رو از دست ندین. مطمئنم که خود حمیدجان فرخ‌نژاد هم اونجا خواهید دید. اما از طرف ما در این بخش از مناطق‌ها با تو خداحافظی می‌کنیم. آخر هفته خیلی خوبی داشته باشین. استراحت کوتاهی می‌کنیم و با ادامه برنامه یه بسته از من لطفا. جان چی؟ یه بسته از من. جانم مرسی ازتون. ممنونیم. با همین بسته زیبای حمیدجان فرخ‌نژاد با تو خداحافظی می‌کنیم. فعلا بعد از استراحت کوتاه باز برمیگردیم.